به نام خالق هنر. سلام دوستای عزیز، در خدمت شما هستیم با دوره آموزشی مقدماتی قلاب بافی. دوستای عزیز، به کانال یوتیوب ما خوش اومدین و ممنونیم که ما رو سابسکرایب میکنین. دوستای عزیز، این دوره کاملا رایگانه و به شما قول میدم که چیزی از قلم نیفته و اینو مطمئن باشین که همچین دوره رو هیچ جای دنیا به صورت رایگان نمیتونین پیدا کنین. بریم سراغ شروع مفاهیم اولیه قلاب بافی. دوستای عزیز، من یه فهرست آماده کردم برای شروع قلاب بافی. فهرست راهنمای علائم و نشانه رو به شما آموزش میدم و آموزش علامت زنجیره و بافت نامرئی و پای کوتاه، آموزش علامت پای متوسط یا ساده و پای بلند، آموزش علامت پای دوبل و پای سوبل، آموزش علامت پای چوبل و پای کوتاه بافته شده، آموزش علامت پای بلند برجسته از جلو و پشت، آموزش علامت بافت شروع و خاتمه و جهت بافت، آموزش علامت بافت صدفی، آموزش علامت بافت خوشه‌ای، آموزش علامت بافت گره حبابی، آموزش علامت بافت گره ذرتی، آموزش علامت بافت گره پفکی، آموزش علامت بافت خرشنگی، آموزش علامت گره پیکوت و گره وی، آموزش علامت گره حلقه یا خز، آموزش علامت بافت گره سمار گندم، آموزش علامت بافت شطرنجی، آموزش علامت بافت فندقی و بافت به شکل اوری، آموزش علامت بافت حصیری و ادامه فهرست. آموزش علامت فیل بافی یا توری بافی، آموزش علامت بافت شارب مدل طاووسی، آموزش علامت اختصاری قلاب بافی، آموزش بافت قفس بافی. اینا دوستان عزیز آموزش هایی که من برای شما گذاشتم و بریم شروع پیشگفتار در اسرای بعدی. برای شروع قلاب بافی به چند تا وسیله نیاز داریم. یکی کانوا، یه عدد قلاب، یه عدد نخ و سوزن و یه عدد قیچی و سنجاق کوچک. اینا وسایلی که برای شروع قلاب بافی لازمه. ابتدا شما رو با جنس قلاب برای قلاب بافی و شماره های قلاب آشنا میکنم. با ما همراه باشید. دوستان، این دوتا قلاب محبوب ترین قلاب ها هستن. یه قلاب دیگه هم هست که اسمش قلاب استیله و اینم قلاب چوبی. سایزبندی قلاب ها چجوریه؟ سایزبندی قلاب ها یا با حروف یا با اعداد نشون داده میشه. دسته پلاستیکی، مثلا تو قلاب های آلومینیومی با دسته پلاستیکی و یا ژله‌ای. تو قلاب های آلومینیومی با دسته پلاستیکی و یا ژله‌ای هرچه عدد بزرگتر باشه سایز قلاب هم بیشتره. دوستای گلم توجه کنین که تو قلاب های استیل اینجوری نیست. تو قلاب‌های استیل اینجوری نیست و برعکس قلاب‌های رنگی طوریه که شماره 0 ضخیم‌ترین سایز اونه و هرچی که شمارش بالاتر باشه نوک قلاب نازک‌تره. یعنی هرچی قلاب استیل بزرگتر باشه شماره اون قلاب کوچیک‌تره و هرچی قلاب استیل کوچیک‌تر باشه شمارش بیشتره. این تصویری هم که شما می‌بینین سایزبندی قلاب‌ها تو آمریکا رو نشون میده. تو آمریکا قلاب‌هایی که تولید و استفاده میشه سایزبندیشون بر اساس حروفه. مثلا اینجا نگاه کنید، حروف B کوچکترین سایزشه و حروف Q بزرگترین قلاب رو نشون میده. ولی قلاب‌هایی که تو ایران وجود داره سایزبندیشون بر اساس میلیمتر است. مثلا اینجا نگاه کنید 3.5 میلیمتر.
برای شروع قلاب بافی بهتره با قلاب سایز متوسط بافت رو شروع کنی. مثلا قلاب 5 میلی متر قلاب مناسب برای افرادی که تازه شروع به قلاب بافی کردن، یا میتونن قلاب شماره 2.5 پلاستیکی رو استفاده کنن. نمونه دیگه از قلاب هست که بهشون قلاب تونسی میگن با شماره های مختلف. این دوستان این قلاب تونسی هست. بافت با این قلاب خیلی راحته و سریع هم بافته میشه که آموزش بافت این قلاب رو هم حتما بهتون نشون میدم. این قلاب هم قلاب ته سوزنی که آموزش بافت با این رو هم بهتون میگم. این قلاب هم قلاب 2 سر هست که برای سبد بافی خیلی خوبه و بافتایی که به 2 قلاب نیاز هست خیلی خوبه و کارتون رو هم راحت تر میکنه. یه قلاب دیگه هم هست دوستان که برای بافت روی توری استفاده میشه که بهش قلاب زامندار میگن که آموزش بافت با این قلاب رو هم توی یوتیوب برای شما دوست عزیزم میذارم. خب در مورد قلاب توضیحات لازم رو دادیم. الان همراه ما باشید تا شما رو با کانواها و جنس کانواها آشنا کنم تا تو خرید کانوا مشکلی داشته نباشید. فراموش نشه که بهتون بگم برای شروع قلاب بافی بهتره که از نخ کتان یا نخ پنبه استفاده نکنید، چون برای افرادی که تازه شروع به قلاب بافی میکنن یکم سخت میشه و ممکنه این نوع کانوا نخ بشه و اذیتشون بکنه. حالا انواع کانواهای بافتنی رو به شما میگم. کانواهای بافتنی به 3 دسته مصنوعی، طبیعی و ترکیبی تقسیم میشن. نخهای طبیعی شامل کتان، ابریشم، پشم، موی حیوانات هستند. کانوای طبیعی الیاف کتان از ساقه‌های گیاهی به نام فلکس استخراج شده و استحکام این الیاف 2 برابر الیاف پنبه است. از این نخ کانوای کتان برای بافتن پارچه رومیزی و بافتنی‌های دیگه استفاده میشه و کسایی که حامی حیوانات هستن میتونن به جای موی حیوانات از نخ کتان و از نخ پنبه و از نخ کنف استفاده کنند که از الیاف گیاهی هستند. کانواهای طبیعی ابریشم که از پیله ابریشم درست میشه. نخ این الیاف که برای بافندگی استفاده میشه یکی از بهترین و نرمترین الیاف‌های دنیا به شمار میاد. عمده از این ابریشم از پروتئین تشکیل شده و جالبه بدونین از هر جهت این الیاف رو نگاه کنین رنگ‌های متفاوتی ازش میبینید. کانواهای طبیعی که با پشم درست شده مناسب برای گرم نگه داشتن بدن و جذب عرق بدن، حالت تعادل در بدن به وجود میاره. بافتنی خیلی مقاومی هست، استحکام بالایی داره، رنگ پذیری خیلی خوبی هم داره. خب کانواهایی که از موی حیوانات درست شده رو به شما میخوام معرفی کنم و کسایی که حامی حیوانات هستن با این کانواها آشنا بشن تا موقع خرید کانواهایی رو که از موی حیوانات درست شده رو تشخیص بدن و اونها رو خریداری نکنن. کانوای موهر. این کانوا حالت بسیار سبکی داره. بافتنی که از جنس موهر هستن خیلی گرمن و از پشمی گرانترن و خاصیت ارتجاعی دارن و به همین دلیل که شل نمیشه و کش نمیاد. بدیهایی که این کانوا داره اینه که بافتنی با این کانوا خیلی سخته چون کرک زیادی داره و در بیشتر مواقع این کانواها رو با کانواهایی که از جنس ابریشم و پشم هستن مخلوط میکنن. این رو هم حتما بهتون بگم که کانوای موهر برای بعضی افراد باعث خارش پوستی هم میشه. برای کسایی که به این نوع الیاف حساسیت نشون میدن نباید استفاده بشه. این هم کانوای کشمیری. این کانوا کیفیت فوق‌العاده‌ای داره و از کانواهای لوکس به شمار میاد. این کانوا سرما رو از خودش عبور نمیده. برای بافتن ژاکتی پاییزی و زمستونی خیلی خوبه. ولی وقتی که این جنس از کانوا با انواع دیگر کانواها مخلوط میشه قیمت پایینتری پیدا میکنه و بدی که داره به مرور زمان پرس میشه. این کانوا کانوای آنقور است که هم از موی گربه و هم از موی بز و هم از موی خرگوش آنقور تولید میشه. خیلی جنس این کانوا نرم و سبک و گرمه
کانوای آنقوره بافتی ابریشمگونه داره. گرمای آنقوره 7 برابر بیشتر از کانواهای پشمی معمولی گرانترین کانوای بازار به حساب میاد. بدی هم که داره بافتنی با این کانوا خیلی سخته چون لیز میخوره و قلقه‌های خاصی داره. لباسهای بافتنی با آنقوره در مقابل لک مقاوم نیستن، بوی عرق تن رو تو خودشون نگه میدارن، پس حتما تو تمیز نگه داشتن اون توجه بیشتری به خرج بدین. حتما قبل از خرید کانوا توی گوگل نحوه تهیه کانوای آنقوره رو سرچ کنین که چطور تهیه میشه. من توصیه میکنم که اصلا این کانوا رو خریداری نکنید. کانوای دیگه که از موی حیوانات درست شده کانوای آلپاکا هست که تو تصویر میبینید. خرید کانوا برای کسایی که حساسیت پوستی دارن و دچار حساسیت پوستی هستن کمی سخته، ولی اگه سراغ کانواهای مانند آلپاکا برین دیگه مشکلی نداره و پوستتون آزرده نمیشه. برای اینکه این کانوا محکم‌تر بشه و بعد از بافت شل نشه، اینو با انواع دیگری از کانواها ترکیب میکنن. اینم از توضیحات درباره کانواهایی که از موی حیوانات درست شده. ولی در مورد کانواها بگم که وقت خرید کانوا به طول نخ دقت کنید. کانوا یا نخی رو انتخاب کنید که طول بیشتری داشته باشه. بعضی کانواها به خاطر بافتشون حجم زیادی و ممکنه نیاز باشه تعداد زیادی بخرید. در مورد کانواهای طبیعی توضیح دادیم. حالا در مورد الیاف مصنوعی هم براتون بگم. الیاف مصنوعی شامل الیاف سلولوز، استات سلولوز، ویسکوز، اکریلیک، پلیپروپیلن، پلیامید، نایلون، پلی استر، پلی وینیل الکل، پلی اتیلن درست شده. دوستای عزیز اصلا نترسید. اصلا قرار نیست که شما درگیر اسما بشید. من این اسما و نمونه ها رو جمع آوری کردم که فقط یک توضیح اجمالی به شما بدم. خیالتون راحت. قلاب بافی خیلی آسون تر از اون چیزی است که فکر میکنید. میخوام به شما 2 یا 3 تا از کانوایی که از الیاف مصنوعی درست شده به شما نشون بدم. کانوای نایلون. این کانوای نایلونه که از الیاف مصنوعی هست که با هدف جایگزین شدن با کانواهای ابریشمی تولید میشه. اینا هم مانند کانواهای ریونی براق و صافن، به راحتی شسته میشن. این جنس از کانوا مقاومت خوبی داره. کانوای ریون. این کانوایی که تو تصویر میبینین از الیاف مصنوعی. به دلیل الیاف مصنوعی که داره گرما رو زیاد تو خودش نگه نمیداره. کانوای ریون به مرور زمان جلوه‌اشو از دست میده. کانوای پافی به صورت حلقه‌ای هست که حلقه‌ها رو از هم رد میکنیم تا بافت شکل بگیره. این کانوا رو میتونیم با دست هم ببافیم. آموزش بافت با این کانوا رو هم بهتون میگم. این کانوا 100% میکروپولیستر داره و از کانوای الیاف مصنوعیه. لیست انواع کانواها رو بر اساس جنس و رنگ میگم. کانوای مکرومه 3 سوزنه برای بافت فرشینه ماندلا استفاده میشه. این کانوایی که تو تصویر میبینید برای بافت فرشینه استفاده میشه. کانوای غول‌پیکر که با دستم بافته میشه و برای درست کردن بالش و پتو استفاده میشه. کانوای زنجیره‌ای از کیفیت خوبی برخورداره. با این کانوا شال گردن، کلاه، لباس بچگانه و انواع بافت‌های مردانه و زنانه میبافن و برای کانوای زنجیره‌ای قلاب رنگی 3.5 خیلی خوبه. در مورد کانوای گلدار میخوام براتون بگم که این کانوا دارای گل‌های رنگارنگ بسیار زیبا است. این کانوا در حوزه بافتنی و قلاب بافی نخی محبوب و پرطرفداره. ترکیبی از 70% اکریلیک، 25% پشم و 5% پلیامید هست. میل قلاب بافی توصیه شده برای این قلاب سایز 7 یا 8 میلیمتر هست. با این کانوا میتونین شال و کلاه و پتو بچگانه ست درست کنین. کانوای پیله‌ای. کانوای پیله‌ای برای بافت لباس بچگانه، پتو و رومبلی و انواع بافت تزیینی و فانتزی میتونیم از این کانوای پیله‌ای استفاده کنیم. کانوای کاغذی یه نمونه دیگری از کانوا هستش که برای درست کردن کیف، زیر لیوانی و زیر بشقابی درست میشه. این کانوای کاغذی استحکام کمی داره
ولی تو بافت محکمتر میشه. برای نخ کاغذی معمولی از قلاب شماره 3.5 استفاده میشه. از نخ کاغذی رافیا، رومیزی، کلاه تابستانی و کیف میبافن. چند نمونه نخ کاغذی داریم. یکیش نخ کاغذی معمولی هست، دومی نخ کاغذی نواری هست که با دست هم پاره میشه و سومی هم نخ کاغذی رافیا هست. دوستان این نخهای کاغذی اصلا نباید شسته بشه. خب بریم تا علائم و نشانه هایی که روی رول کانوا نوشته شده رو بهتون آموزش بدم. شماره 1 2 3 و 4. شماره 1 یعنی شستشو نشود و فقط خشکشویی شود. این علامت ضربه دری که میبینید یعنی شستشو نشه و فقط خشکشویی بشه. شماره 2 با دور آهسته ماشین لباسشویی شسته بشه. این دوستان دو خطی که میبینین، این دوتا خط یعنی این که با دور آهسته ماشین لباسشویی شسته بشه. حالا روی این یه خط هست، شماره 3 زیرش یه خط هست، یعنی شستشوی ویژه الیاف مصنوعی انجام بشه، یعنی ضد چروک. شماره 4 هم یعنی معمولی شسته بشه. حالا شماره 5 6 7. شماره 5 6 7 شستشو با درجه کم ماشین یا با آب حداکثر 30 درجه انجام شود. شماره 5 شستشو با درجه کم ماشین، آبش هم باید حداکثر 30 درجه باشه. شماره 6 و 7 هم که به همون صورته. شماره 8 9 و 10 شستشو با درجه 2 ماشین و آب حداکثر 40 درجه انجام بشه. شماره 11 12 و 13 شستشو با درجه 3 ماشین با آب حداکثر 50 درجه. شماره 16 17 و 18 شستشو با درجه 4 ماشین با حداکثر آب 60 درجه تنظیم می‌کنید. شماره 20 21 و 22 با درجه 5 ماشین لباسشویی با آب حداکثر 90 درجه باشه، آب داغ باشه. شماره 23 24 25 و 26. این شماره 23 استفاده از هر نوع سفید کننده من جمله سفید کننده کلردار مجاز است. شماره 24 استفاده از سفید کننده غیر کلردار مجاز هست. شماره 25 و 26 از هیچ سفید کننده نباید استفاده. شماره 27 28 29 30 31 32 33 و 34. شماره 27 از خشک‌کن استفاده نشه. شماره 28 از برنامه عادی شستشو همراه با چرخش استفاده بشه. شماره 29 از برنامه ضد چروک همراه با چرخش استفاده بشه. شماره 30 از برنامه شستشو برای لباس‌های ظریف بدون چرخش استفاده بشه. شماره 31 خشک کردن با دمای بالا. این علامت دایره‌ای رو که می‌بینید نشانه حرارت هستن، یعنی با حرارت بالا خشک بشه. اینم یعنی با حرارت متوسط و این شماره 33 هم با حرارت کم و اینم که اصلا بدون حرارت. شماره 34 خشک کردن بدون دما با هوای آزاد انجام بشه. شماره 35 36 37 38 39 40. این نماد نشانه اینه که اتو با حرارت کم بشه. اینم نمادش یعنی این که اتو با حرارت متوسط و شماره 37 اتو با حرارت زیاد. شماره 38 یعنی اتو معمولی، ولی شماره 39 این علامت ضربه دری که گذاشته یعنی اصلا اتو نباید بشه. شماره 40 هم
یعنی از اتو بخار استفاده نشه. شماره 41 اینجا گفتیم که نماد خوشکن رو داره نشون میده اینجا، یعنی خوشرویی بشه. اینجا یعنی خوشرویی نشه، علامت ضرب در داره. و شماره 43 یعنی از تمام مواد استفاده بشه تو خوشرویی. شماره 44 یعنی از مواد نفتی تو خوشرویی استفاده بشه. شماره 45 یعنی به صورت آویزان خوش بشه. شماره 45 یعنی به صورت آویزان خوش بشه. شماره 46 روی بند یا به حالت آویزان خوش بشه. شماره 47 به صورت مسطح خوش بشه. شماره 48 نمدار آویزون بشه. شماره 49 یعنی دونم بشه. شماره 49 یعنی دونم بشه. شماره 50 یعنی تو سایه خوش بشه. شماره 51 یعنی با دست شسته بشه. شماره 52 یعنی چلانده نشود. وقتی این علامت ضرب در رو برداریم، این علامت یعنی اینکه چلانده بشود. وقتی این علامت ضرب در هست یعنی چلانده نشود. الان ما میریم که روی رول کاغذ کانوامون این نشونه ها رو بخونیم. اینجا نشون داده که از خوشرویی استفاده نشه، از مواد سفید کننده استفاده نشه، خوشرویی با مواد نفتی و اینم یعنی اتو نباید بشه. خب دوستان، بریم تا 2 یا 3 از وسایل برای بافتنی که لازم هست رو بهتون نشون بدم. یکی منگول زن هست که تو تصویر مشاهده میکنین و یکی هم دستگاه موتیف ساز هست و یکی هم تور فرشین بافی هست. از دستگاه منگول زن برای درست کردن پادری و فرش‌های کوچیک زیبا استفاده میشه. هر کانوای 100 گرم تقریبا 7 تا 8 تا توب میده که آموزش درست کردن منگوله رو هم براتون میذارم. دستگاه موتیف ساز هم برای درست کردن گل‌های بافتنی برای لباس، کلاه و شال هست و با تور فرشین بافی هم برای پادری و قالی‌های کوچیک در رنگ و طرح‌های مختلف میتونین استفاده کنین و ببافین. تو آموزش بافت با این تور پلاستیکی رو هم براتون توی کلیپ میذارم. دوستان عزیز، الان به شما طریق در دست گرفتن قلاب رو هم نشون میدم که به صورت خودکار تو دستتون میگیرین و اینم قسمتی از قلاب رو میبینید که یه قسمتش دسته هست، این قسمت میگن دسته، این قسمت دستگیره، اینم گلوی قلاب هست که نخ کانوا رو داخلش میذاریم و اینم نوک قلاب هست و اینم بدنش هست. جای دستگیره به این قسمت دستمون رو میذاریم به صورت اینکه خودکار رو تو دستمون میگیریم. خب بچه ها، مفاهیم اولیه تموم شد. شما با ابزارهای لازم آشنا شدید. دوستای عزیز، علائم و نشانه های قلاب بافی که تو تصویر میبینید زبانه بین المللی هنرمندان تو هنر قلاب بافیه. وقتی این علائم و نشانه ها رو یاد بگیرید خیلی راحت میتونید از طریق نقشه قلاب بافی کنید. من یکی یکی آموزش این علائم و نشانه ها رو تو کلیپ های بعدی براتون میذارم. تو این تصویر که میبینید اسم علامت ها رو که به صورت انگلیسی نوشته شده رو نشون میده. علامت هایی که تو پرانتز میبینید، این علامت هایی که تو پرانتز میبینید علامت های اختصاری قلاب بافی هست. تمام این علامت ها رو به شما آموزش میدیم تا تو خوندن نقشه مشکلی نداشته باشید. اینم تصویر بعدی به صورت انگلیسی نوشته شده و علامت های اختصاری اینا رو هم میبینید. از این کلیپ به بعد ما به صورت عملی به شما طریقه قلاب بافی رو نشون میدیم. چنل یوتیوب ما رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم بذارید تا سیستم هوشمند یوتیوب شما رو ربات فرض نکنه و از کانال بیرون نندازه. اون زنگوله بالا رو هم بزنید تا هر موقع ما کلیپ بعدی رو گذاشتیم واسه شما نوتیفیکیشن بیاد. خوشحالم که از این که کنار ما بودین.
موفق و پیروز باشید. I believe I can fly.